سلام، به آکادمی ماهلند خوش اومدید. من معصومه هستم و توی این کانال آموزش عروسک سازی میدم. توی ویدیوی قبلی نحوه کشیدن این چشم زیبا رو بهتون یاد دادم و همینطور ساخت شابلون رو. توی این ویدیو میخوام بهتون یک لباس زیبای کریسمسی بهتون یاد بدم که برای این عروسک زیبا بدوزیم و لذت ببریم. در ادامه همراه من باشید. برای لباس این عروسک من میخوام از پارچه مخمل استفاده بکنم. مخمل قرمز رنگ که برای لباس کریسمس بهترین گزینه است. برای اندازه هایی که برای این لباس استفاده میکنم و بهتون توضیح میدم. برای این لباس از یک تکه پارچه به طول 45 سانتی متر و 15 سانتی متر استفاده میکنم و یک نوار مخمل سفید به عرض 5 سانت و طول 45 سانت و یک مستطیل به اندازه دور سر عروسک به اضافه 1 یا 2 سانت و به عرض دلخواه، حالا هر اندازه که دوست داشتین، بلندی کلاه باشه که اینجا من 21 در نظر گرفتم و یه نوار باریک سفید رنگ به اندازه طول پارچه در عرض 5 سانت. برای دوخت این قسمت سفید رو به صورت دولا تا میزنیم و به یکی از لبه های پارچه قرمز رنگ به این صورت دوخت میکنیم. به این صورت و دو طرف پارچه رو به این صورت روی هم قرار میدم و یک دوخت از اینجا به صورت ساده دوخت میکنم. به این صورت اینجا رو دوخت میزنیم و قسمت بالا رو به کمک نخ سوزن چینکش میکنیم. ببینید به این شکل. ترجیحاً نخ هم رنگ باشه. این قسمت باز رو به این صورت دوختای خیلی ریز میزنیم و چین میدیم. عروسک رو از سمت روبرو به این شکل داخل این پارچه میبرم. ببینید به این صورت، طوری که این درز پشت کار روی شونه عروسک قرار بگیره اینجا و نخی که دوختم رو میکشم تا این پارچه اندازه سرشونه عروسک بشه. چین ها رو مرتب میکنم و روی این رو از داخل کوک میزنم. ببینید به این صورت پارچه رو روی شونه عروسک فیکس میکنم. نخ رو کامل میکشم تا محکم بشه و بعد شروع میکنم کوک زدن. پارچه رو به بدن عروسک متصل میکنم. بعد از اینکه دوختیم لباس رو به سمت پایین برمیگردونیم به این شکل و لباس به بدن عروسک متصل میشه. میتونید قسمت کمر رو بام ببندید و این قسمت رو جمع بکنید که
برای دوخت کلاه از پارچه‌ای که به اندازه به طول 28 سانت در 21 سانت رو به این شکل برش میزنیم. یک پارچه مخمل به عرض 5 سانت در طول 28 سانت رو به شکلی که برای لباس عروسک دوختیم اینجا به این دو قسمت به هم وصل میکنیم و این رو میدوزیم. به این صورت این نوار به این قسمت وصل میشه. بعد این دوتا قسمت رو روی هم قرار میدم به این صورت، به این شکل روی هم قرار میدم و به این حالت این قسمت رو به این شکل که میبینید دوخت میزنم. به این صورت دوخت میزنم و دورش رو قیچی میکنم. به این صورت و کلاه عروسکمون آماده است. به این شکل کلاه عروسکمون آماده است که روی سر عروسک بچسبونیم. نصب موهای عروسک رو من توی ویدیوهای قبلی بهتون آموزش دادم، لینکش رو داخل دیسکریپشن و کامنت براتون میذارم که میتونید از اونجا نصب موی عروسک رو یاد بگیرید. اینجا من از موی صاف استفاده کردم. برای اینکه این حالت رو توی روی موهای عروسک داشته باشین، موهای عروسکتون رو بعد از نصب به این صورت توی دستتون قرار بدین، به این شکل حالت، و اتو رو روی این موها به این صورت اتو بذارید تا این حالت فرق زیبا رو بهتون بده. کلاه عروسک رو داخل سر عروسک میبریم به این صورت و کلاه عروسکمون آماده میشه. برای بالای کلاه هم میتونید اینجا قسمت پمپم وصل بکنید یا از پارچه مخمل مقدار چسب میزنم و یه پمپم آماده اینجا میچسبونم به این شکل. به این صورت عروسک زیبای ما آماده شد. امیدوارم از آموزش لذت برده باشین و خیلی خوشحالم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال بکنید. این لباس زیبا رو شما میتونید با رنگ‌های مختلف، با پارچه‌های مختلف هم آماده بکنید و عروسک‌های متنوعی داشته باشین. برای پای عروسک میتونید از منجاق قرمز استفاده بکنید و قسمت سرشونه هم میتونید یه تیکه مخمل به عنوان شال به این قسمت وصل بکنید که دیگه من الان اون کار رو انجام ندادم. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.